متاسفانه امروزه کمتر محقق علوم روحی جرأت میکنه که تحقیقات خودش رو در دانشگاه‌های عادی دنیا به سمع محققای علوم تجربی برسونه. یک دلیل واضح داره و اون اینه که این محققهای علوم روحی میترسن که از لحاظ علمی تکفیر بشن، ولی دانشگاه‌های مطرح دنیا مثل هاروارد دارن روی این موضوعات با بودجه‌های بسیار کلان کار میکنن و جدا از دانشگاه‌ها مراکز تحقیقاتی به خصوص در وزارت جنگ آمریکا هم بودجه‌های کلانی رو روی این موضوعات دارن هزینه میکنن، چرا که از لحاظ اونها کنترل ذهن انسانها یک موضوع استراتژیکه، یک موضوع استراتژیک بسیار مهم که میتونه جنبه قدرت داشته باشه. یعنی میتونن به وسیله کنترل ذهن دیگران انسانها رو، ملت‌های دیگر رو کنترل کنن. عزیزان، امروزه در دانشگاه‌های ما راجع به مسائل روحی چیز خاصی ارائه نمیشه. مطالبیه که بسیار پیش پا افتاده است و متاسفانه بیشتر عوارض روانی و اعصابی که در جوامع ما وجود داره به خاطر این که نگاه عمیق‌تری از لحاظ ذهنی و روحی به اونها نمیشه. در رابطه با موضوعی که میخوام صحبت کنم، این ویدیو آپدیت یک ویدیوی دیگه است که مربوط به تجربیات شخصی بود که تجارب احساسی داره، تجارب بینایی مافوق حسی که میتونه موجوداتی رو ببینه و همینطور تجارب دیگه هم داره، تجارب شنوایی، گویایی و تجاربی که مافوق حواس عادی بشر هست. لینک اون ویدیو رو میذارم اینجا، برید اون ویدیو رو نگاه کنید. یک ویدیو بدون تفسیره و تجربیات شخصی رو بیان میکنه که این تجربیات رو داره و به خوبی باش کنار اومده. موضوع مهم همینه که به خوبی باش کنار اومده و داره در جهت منافع خودش از اونها استفاده میکنه. این عزیز شانس آورده که به دست افراد کوتاه فکر نیفتاده که انگ بیماری بهش بزنن، ولی اگر برید به مراکز درمانی و اگر تجارب خیلی ها رو بخونید، متاسفانه خیلی از عزیزانی که این تجارب رو دارن گرفتار دارو درمانی شدن، گرفتار کوتاه‌نگری شدن. من نمیخوام توهین کنم به روانپزشکای عزیز، روانشناسای عزیز. این موضوعی نیست که اینها بتونن به صورت غیر متعارف حلش کنن. به خاطر همینه که اینجا دارم راجبش صحبت میکنم. عزیزان، امروزه دارن از خواب افراد فیلم برداری میکنن، دارن از افکار انسان ها فیلم برداری میکنن. چرا؟ چگونه؟ هنگامی که شما توی ذهنت مثلا به یک شکل فکر میکنی، یک شکل رو به تصویر میکشی، مثلا شکل یک مثلث. یک لحظه تصور کنید که روبروی شما یک مثلث مثلا قرمز وجود داره. هنگامی که به این شکل فکر میکنید، نورون‌هایی در مغزتون مسیر عصبی میسازن. اون مسیر عصبی کاری میکنه که شما اون شکل رو ببینید. و اما جالب اینجاست که دستگاه‌های اسکنر مغز مثل MRI و EEG میتونن از این اشکال، از مسیرهای عصبی عکس برداری کنن، فیلم برداری کنن. خوب توجه کنید. شما هنگامی که یک شکل رو در ذهنتون به تصویر میکشید، مثل همون مثلث قرمز رنگ،
یک سری نورون ها در مغزتون با هم مبادله یونی انجام میدن و اون مسیر عصبی مربوط به این نورون ها ایجاد میشه و در فضای ذهن شما، در فضای مغز کوانتومی شما یک مثلث مجازی شکل میگیره. میگم مجازی چون از لحاظ حواس عادی قابل حس نیست، ولی یک واقعیت مجازیه. یعنی دستگاه‌های اسکنر بسیار پیشرفته‌ای که الان پنتاگون داره ازش استفاده میکنه میتونه از این مثلث عکس برداری کنه. یعنی مثلثی که در ذهنتون به تصویر کشیدید، دارید بهش فکر میکنید، عملاً به وجود اومده. یک واقعیت مجازی، یا بهتر بگم واقعیت حقیقیه، چون به وجود اومده و میشه ازش عکس برداری کرد. یعنی دارای ذرات واقعیه، ذرات واقعی مادی هستش، مادی و فیزیکی. حالا یک لحظه تصور کنید اون مثلث رو به یک هرم تبدیل کنید. توی ذهنتون به یک هرم فکر کنید، یک هرم روبروی خودتون تصور کنید. اون هرم با توجه به کارکرد نورون‌های مغزتون و تشکیل مسیرهای عصبی در فضای ذهن شما، در فضای مغز کوانتومیتون به وجود میاد. هر چی بخواید میتونید این شکل رو پیچیده تر کنید، میتونید اون رو به یک موجود تبدیل کنید، به شرطی که مغزتون توی ذهنتون تمرکز عالی داشته باشید و طولانی مدت روی اون شکل تمرکز کنید. چیزی که در لحظاتی برای ما انسان ها پیش میاد که دارای هیجان میشیم، دارای ترس شدید میشیم یا اشتیاق شدید میشیم. در اینجور مواقع ترس شدید شما باعث میشه نورون‌های بسیار زیادی بر روی تشکیل یک موجود پیچیده مثل جن تمرکز کنه. پس عملاً جن به وجود میاد، یعنی وجود داره. روی مباحث مذهبیش من صحبت نمی کنم، چون دارم از لحاظ مذهبی تایید میکنم. میگم جن به وجود میاد و وجود داره، موجود میشه. یا چیزهای دیگه. اگر نبود که کل ملت‌های دنیا از جن یاد نمی کردن. تجارب بسیار زیادی وجود داره توی ملت‌های مختلف دنیا که وجود جن رو اثبات میکنه. ولی از لحاظ دیدگاهی که من دارم ارائه میدم، دارم میگم این جن رو، این موجود انرژیک رو مغز خود شما داره تولید میکنه. علتش هم توضیح دادم، فرایندش هم خیلی ساده براتون توضیح دادم. یعنی مغز شما در حالت تمرکز شدید و طولانی مدت میتونه موجودات مختلف رو ایجاد کنه. این اصل موضوعیه که راجع به اون ویدیو میخواستم با شما در میون بذارم. عزیزان، اگر اطراف شما اشخاصی وجود دارن که این گونه تجربیات موجودات ماورایی رو دارن، لطفاً هلشون ندید. پیش افرادی که اینها رو وارد دارو درمانی میکنن و به مغزشون، وجودشون آسیب‌های زیادی میرسونن. اشاره میکنم به یک فیلمی به نام ذهن زیبا که همین صدا و سیمای خودمون پخشش کرد. یک دکتری بود، استاد دانشگاه، که دچار همین تجربیات بصری و شنوایی بود. این دکتر با این تجربیاتش کنار اومد، پذیرفتشون، قبولشون کرد. خیلی از واقعیت‌هایی که دور ما هستن واقعیت‌هایی هستن که خود مغز ما دارن اونها رو برد میکنن و بعضیاش هم خود مغز شما میسازه، برای دیگران قابل حس نیست. پس میشه این تجربیات رو قبول کرد، باشون کنار اومد. این یک راه حل کلیه. البته جزئیاتش
میمونه به عهده شما عزیزانی که تخصصی دارید روی این موضوع کار میکنید. انتظار هست برای یک بار هم که شده به این تجربیات صحه بگذارید و کاری کنید که افرادی که این تجربیات رو دارن بتونن با اونها کنار بیان. میدونم یه کار تخصصی در عهده من نیست، دخالت هم نمی کنم، ولی دیدم افرادی که با این تجربیات کنار اومدن. موضوع اون فیلمی که گفتم ذهن زیبا یک موضوع واقعی بود، یک بیوگرافی یک استاد دانشگاه بود که نهایتاً در سنین پیری موفق به کسب جایزه نوبل هم شد. با اینکه یک همچین شخصی یک همچین تجربیاتی داشت، با تجربیاتش کنار اومد و یک زندگی عالی برای خودش رقم زد. نه زندگی گوشه یک تیمارستان یا کنج یک خونه و فراری از اجتماع. این توضیحاتی بود که لازم بود در ارتباط با اون ویدئویی که ابتدای این ویدیو براتون لینکشو گذاشتم بدم. عزیزانی بودن که کامنت گذاشته بودن و این براشون سوال بود. امیدوارم که محتویات این ویدیو بتونه بهتون یک دید جدید بده، بتونه بهتون کمک کنه تا با تجربیات فراحسی که امروزه به علت بالا رفتن فرکانس های آگاهی در سطح ذهن کره بسیار زیاد شده بتونید بهتر کنار بیاید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.